بسم الله الرحمن الرحیم. شاهد برگزاری مراسم نکوداشت هیمالنورد ارزشمند پاکستان آقای محمد علی صدپارا در مشهد مقدس هستیم. سال قبل ما سعادت داشتیم که آقای محمد علی صدپارا به اتفاق خانواده برای زیارت امام رضا تشریف آوردن مشهد و بسیار مورد استقبال قرار گرفتن. بسیار جامعه کوهنوردی ایران خوشحال شدن از حضور ارزشمند ایشون به عنوان یک کوهنورد خیلی نامدار در کل جهان شناخته شده است و برای ایرانی‌ها و مسلمانان مخصوصا بسیار بسیار ارزشمند هست و کارهای بسیار زیبا و بزرگ انجام داده. امیدواریم که با این کار ما گوشه کوچکی قدردان حضور حماسی ایشان در کوه‌ها باشیم و امیدوارم راه ایشون ادامه پیدا بکنه. ایشون در قلب ما ایرانی‌ها جای خواهد داشت برای همیشه و امیدواریم که ما در سال آینده بتوانیم میزبان خانواده عزیز محمد علی در ایران و مشهد باشیم.